بسم الله الرحمن الرحیم. قد اقبل الیکم شهر الله. این خطبه بحریست از حکم در خود جمله اولی. اگر یک کتاب نوشته بشه وافی به حق مطلب نیست. حقیقت فقه درک دقایق و رقایق کلمات اهل بیت عصمت. قد اقبل الیکم، اقبال کرد به شما ماه خدا. این ترجمه غلطه. خدا غیر از الله. الله اسمیست که در این اسم تمام اسماء الهی مندرجه. منتها از ضیق تعبیر گفته میشه ماه خدا اضافه به الله. الله درکش محیر العقول. در آیات قرآن هر آیه‌ای که مصدر به الله اون آیه خیلی مهمه. افضل سور قرآن به حسب روایات سوره بقره است. افضل آیات سوره بقره آیت الکرسی. آیت الکرسی مبدأش الله. الله لا اله الا هو الحی القیوم تا العلی العظیم. آیت الکرسی این همه عظمت داره. ابتدا الله، ماه اضافه شده به الله. قد اقبل الیکم شهر الله. در همین جا دیگه باید توقف کرد. ماه الوهیت، ماهیست که اضافه پیدا کرده به ذات قدوس الله. حالا در این ماه چه غوغاست، چه خبرهاست. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. این لطائف قرآن درک نشده. این آیه معرف ماه رمضانه.
اون وقت اونی که برای فقهایی که ما میگیم شیخ انصاری شهید اول، شهید ثانی، اینا میفهمن یعنی که در این آیه هم جمع شده قرآن هم فرقان. شهر رمضان، اینا رو خوب درک کنید. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. در یک آیه هم قرآن را آورده هم فرقان را، بعد عظمت ماه رمضان را به این دو کلمه بیان کرده. خود فرقان قوقایی داره. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. خود کلمه قرآن باز بحث مفصلی داره. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. وقت ماه رمضان از اینجا شناخته میشه که این ماه منزل قرآن است و فرقان. ما حقایق دین رو درک نکردیم. تفسیرها کجا به این لطائف رسیدن؟ یک آیه بسه که ماها اهل نظر کار کنن. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، ماه رو وقتی تعریف میکنه ماهیست، بعد موصول و صله رو ذکر میکنه. الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان. بعد میفرماید فمن شهد منکم الشهر فلیصم. این لطیفه برای اینه که به شکرانه نزول قرآن در این ماه همه باید روزه بگیرن. فلیصمه، بعد نسبت صوم به ماه، فلیصمه اونم بحث مفصلی داره. ماه هم چه ماهیه؟ این کاری هم که برای شما رخ داده این سعادتیه. حالا بخت شما آورده که همچه سعادتی نصیبتون شده. منتها اگر خوب حق مطلب را ادا کنید.
این سفر چه سفریه؟ سفری که شما می کنید سفر الله، اونم فی شهر الله، سفر الله للدعوت الی سبیل الله. اگر قدر این نعمت رو بدانید و حق این نعمت را به شکر این نعمت ادا کنید، اونهایی که شما برای اونها میرید، اونها کیان؟ اول باید اونها رو بشناسید. قرآن رو خوب دقت کنید، ببینید وقتی به یتیم میرسه طرز بیان خدا چیه؟ به خاتم انبیا به این شدت خطاب میشه: فاما الیتیم فلا تقهر. دیگه در این آیه مطلب تمامه. اینه که پیغمبر میفهمه چیه که فرمود انا و کافل الیتیم که هاتین. اگر کسی یک یتیم رو کفالت کنه، من و او مثل اینیم. کفالت یک یتیم هم نشینی پیغمبر رو داره. حالا اگر کفالت یتیم یک مؤمنی هم نشینی پیغمبر رو ایجاب کنه، کفالت یتیم علی ابن ابی طالب چه میکنه؟ کفالت یتیم امام جعفر صادق چه میکنه؟ کفالت یتیم امام رضا چه میکنه؟ کفالت یتیم سید الشهدا چه میکنه؟ اون مردمی که شما به اون محلات سفر میکنید، اینا یتیم علی ابن ابی طالبن، اینا یتیم امام حسینن، اینا یتیم 14 معصومن. ایتام آل محمد اینا. و کار شما چیه؟ کار شما کفالت روحی یتیمان آل محمد. این عظمت این کاره. اینه که ما نمیتونیم در یک مجلس شرح بدیم که این کار چقدر مهمه. منتها باید اول نیت رو منقلب کنید. شماها درس خوندید دیگه، اهل فضلی. حدیث صحیحه، حدیثی است که سندش در صحت به حدیه که فقیهی مثل شیخ انصاری در مسائل دماء به سند این حدیث فتوا میده.
این حدیث صحیح ملخصش اینه: هر عملی هیچ ارزشی نداره الا به نیت اون عامل. اون نیت که عمل را منقلب میکنه. خود نیت باز بحثی داره. نماز رکن دینه، عمود دینه. هیچ نمازی ممکن نیست محقق بشه الا این که عنوان نیت بشه. یعنی چه؟ یعنی نیت که نماز ظهر رو نماز ظهر میکنه، نماز عصر رو نماز عصر میکنه. نیت فصل مقدمه. لذا اگر نماز خوند هیچ ارزشی نداره، این نماز باید معنون بشه. چیه؟ ظهر، عصر، مغرب، عشاء، صبح، ادات، قضات، نافلت، فریضت. اونی که حد میده نیت. نیت نماز رو از جنس به فصل میرسانه. اگر فقیهی، اونم گفتم شهید میفهمه این حرفا را، شیخ انصاری میفهمه که وقتی امام میفرماید لکل امرئ ما نوی، او از بحث نیت در نماز حقیقت این حدیث را درک میکنه. اول کاری که باید بشه نیت. این سفر رو ممکنه برید به نیت رفع خستگی، اجرتون همونه. ممکنه برید به نیت وجه مختصری که بهتون میدن، قیمتتون همونه. اما اگر این سفر رو برید به نیت این که کفالت کنید ایتام آل محمد را از جهت اعتقادات، از جهت اخلاق، از جهت احکام، اجرتون چیه؟ اجرتون اینه: 100 سال نماز حضرت موسی، اون هم از شب تا صبح. روزه حضرت موسی 100 سال نماز و روزه او یک طرف، یک نفر را در اون مناطق هدایت کنید افضل از همه است. اگر به این نیت بری اجر محتوره. افسوس که عمر گذشت و ما از این زندگی استفاده نکردیم. ما اکثر العبر
و اقل الاعتبار. عبرت همین بسه. سال قبل همچه شبهایی این جلسه اینجا بود، امشب هم هست. 1 سال گذشت، یعنی 1 ورق از کتاب عمر من و تو برگشت. بالاخره این کتاب نهایتش 100 ورق داره. 1 ورقش که اینجور گذشت، بقیه اوراقی که مونده اینجور میگذره. از این زندگی اینجور گذرا و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. واقعا معجزه قرآن. منتها کیست که بفهم؟ و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. سید الشهدا روز عاشورا یک نامه نوشته. اون نامه هم به محمد حنفیه نوشته شده. در اون نامه 2 کلمه است. اگر خدا خواست یک وقتی بحث خواهم کرد در این 2 کلمه. 1 کلمه اش اینه که ان الدنیا لم تکن، که ان الدنیا لم تکن. عمر من و تو چیه؟ اصلا خود دنیا من اوله الی آخره کان لم یکن. این نظر سید الشهدا. کیست که امام حسین رو بشناسه؟ کان الدنیا لم تکن. اگر کسی بفهمه این عمر با این زوال آن به آن هی رشته های ریسمان عمر من و تو قطع میشه تا برسه به رشته آخر. امشب نیت ها رو اصلاح کن. به این نیت برید که اون ایتام اهل بیت عصمت را در زمان غیبت ولی عصر حفظ کنید. از وساوس، از شبهات، هر آنی را در اون منطقه غنیمت بشمارید. من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. امام در تفسیر آیه فرمود اخرجها من ضلال الی هدی. وقت نتیجه کارتون اینه 1 نفر رو تارک الصلات نماز خون کنید، احیا کردید او رو. من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. 1 نفر که بیگانه از امام زمانه به ولیت آشناش کنید،
احیا کردید او را که انما احیا الناس جمیعا. آن و آن توقفتون رو اونجا غنیمت بشمرید. تنها وقت منبر زندگی رو صرف نکنید. روز بگردید ببینید کی دردمنده، کی مریضه، علاجش کنید. اونجا مهم اینه که هر کدامتون وقتی برمیگردید مصداق این روایت بشید: من سن سنة حسنة فله اجر من عمل بها. افراد مستعد رو جمع کنید، معلمین رو پیدا کنید، اونها را تعلیم کنید. اونها باز بچه های مدارس رو عوض کنن. کار اینه. این فعالیت ها باید بشه. بعد اگر نکنید حسرت فوت بیچاره میکنه آدم را. و انذرهم یوم الحسرت اذ قضی الامر. میشد من یک زن را به مسائل زنان آشنا کنم در اون منطقه و نکردم. اگر آشنا میشد یک عمر نماز صحیح میخون، آشنا نکردم نمازهای باطل رو خون. حسرت این بیچاره میکنه تا برسه به بقیه امور. میشد من در اونجا یک معلم رو عوض کنم و او یک دبستان را منقلب کنه و اون بچه ها را به نماز، به عشق به اهل بیت آشنا کنه. حسرت این فوت بیچاره میکنه آدم را. کاری کنید که از این سفر با حسرت بر نگردید. شب و روز اون چه در توان دارید کار کنید. 3 قسمت باید تأمین بشه. یک قسمت تعلیم احکام، مسائل نماز، روزه، حقوق ناس باید بیان بشه. یک قسمت تحکیم عقاید، اعتقادات را تقویت کنید. هر شب نسبت به یک امام بحث کنید که اون افراد وقتی شما آمدید 14 معصوم رو شناخته باشند. این مقدمه منهاج رو بگیرید، اونجا مختصری از زندگی 14 معصوم هست. هر شب اون مطالب رو بگید برای اون مردم.
کرامات امام حسن، اخلاق امام حسن، صلح امام حسن، بیانات امام حسن، همچنین به نسبت به هر امامی این برنامه ها باید در اون مناطق عملی بشه. محور مباحث یکی دفع شبهات، مریضها رو باید علاج کرد. ببینید کسی مرضی داره، میکروبی در روحی سرایت کرده، وسوسه‌ای، اونو رفع کنید. بعد خوراک روحی و فکری بدید به 3 مطلب: تحکیم عقاید، تهذیب اخلاق، تعلیم احکام. اساره دین این 3 کلمه است. وقتی برنامه اینجور تمام شد، از زندگی حد اکثر استفاده رو کردی. بعد میای اینجا میری دنبال کار، خبر نداری. روایت اینه روز قیامت که میشه دفتر عمل رو میدن، نگاه میکنه میبینه قوقایی، اعمالی براش نوشتن که هرگز انجام نداده. میگه پروردگارا این کارها رو من نکردم. جواب میاد تو فلانی رو ارشاد کردی، او این اعمال رو انجام داد، هم برای او نوشتیم هم برای تو. هر نمازی که اونها بخوانن در نامه عمل شما نوشته میشه. روزخوری که روزه بگیره هم در نامه عمل اوست هم در نامه عمل شماست. خلاصه مطلب، سعادتی نصیبتون شده اگه قدر بدانی. روایت اینه روز قیامت که میشه یک عده سوار بر بال ملائکه وارد محشر میشن. اهل محشر متحیرن، اینا کیانن که بر مال ملائکه وارد محشر شدن؟ منادی ندا میکنه اینها کسانی هستند که ایتام آل محمد را از شر کلاب حفظ کردند. یعنی اونهایی که میخواستن عقاید اینها رو ببرن و روح اینها را بدرن، از اونها حفظ کردن. اون وقت از سزا اینه. معلم الخیر به عیسی ابن مریم گفته میشه معلم الخیر کسی که تعلیم کند خیر را. خیر چیه؟ احکام دین، عقاید حقه. معلم خیر استغفار می کند براش اون چه در آسمان و زمینه.
دیگه با این استغفار گناهی نمیمانه. این سفر هم چه سفری؟ سعی کنید این برنامه را هم خودتون عمل کنید، هم دیگران را وادار کنید. اونهایی که سواد دارن حتما ختم قرآن کنن که هر ختم قرآنی یک دعای مستجاب داره، اما عاجلا یا نقد یا نسیه. دعای مستجاب قطعیه در حد ختم قرآنی و اون ختم قرآن را به امام زمان هدیه کنید و این کار رو دوره سال به اونها یاد بدید. اونهایی هم که بی سوادن بعد از نماز صبح 11 بار سوره توحید بخوانند، وقت خواب هم 11 بار، بین روز هم این سوره رو بخوانند. طبق نص صحیح خود این سوره ثلث قرآنه، همه را به امام زمان هدیه کنند. راه تربیت نفوس ایناست. وقتی او قرآن خوند به امام زمان هدیه کرد، اون روح میشه مورد عنایت او، موعظه شما هم مؤثره. ماها راه تربیت مردم رو تا حالا گم کردیم. صرف حرف زدن کافی نیست. این روایات محتوره. القرآن ربیع القلوب، قرآن بهار دلهاست، نفوس رو زنده میکنه و بذر مواعظ در اونها ثبت میشه. برنامه ماه رمضانتون اینه. انشاءالله سعی کنید حتما معلمین اونجا رو پیدا کنید، اونها رو خوب تعلیم بدید که اونها در مدارس کار کنن. آیات رو بخوانید، اخبار رو بر اونها بخوانید، آشنا با ائمه دین کنید، مسائل و احکام را حتما به افراد مستعد یاد بدید که بعد از آمدن شما هم اگر مردم به مسئله‌ای محتاج شدن، کسی باشد که به درد اونها رسیدگی کنه. این راه سعادت. ماهی عظیم، ماهی که پیغمبر وقتی اون خطبه رو خوند، قد اقبل الیکم شهر الله بالبرکت و الرحمت و المغفره، این ماه آمد با برکت، با رحمت، با مغفرت. ماه تمام میشه، هم رحمت هم مغفرت. اون هم چه رحمتی؟ و رحمت ربک خیر مما یجمعون.
منتها ما نفهمیدیم در این ماه چه شد. قرآنی نازل شد، قرآنی صاعد شد، اما قرآن نازل همونه، شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. اما قرآن صاعد کسیه که وقتی پیغمبر به اون نگاه کرد زار زار گریه کرد. گریه خاتم ملک و ملکوت رو منقلب میکنه. گفت یا رسول الله چرا اینجور گریه میکنی؟ فرمود گریه میکنم به اون فرق شکافته تو. بهتاور پیغمبر مثل ابر بهار اشک میریخت، در جواب گفت یا رسول الله افی سلامت من دینی، آیا این پیش آمد با سلامت دین منه؟ اون در چه عالمه؟ فرمود یا علی کسی که تو را بکشه مرا کشته. خاطب من و تو بفهمانه که روز 21 روز شهادت خاتم انبیاست. عظمت اون روز را برای مردم شرح بدید و مردم را علی شناس بپرورانید. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا.